هر قاتلی واسه کشتن یه آدم به یه انگیزه احتیاج داره. انگیزه یه نفر میتونه مالی باشه، یکی انگیزش میتونه جنسی باشه، انگیزه یه نفر هم میتونه انتقام باشه. ولی قاتلی که امروز میخوایم درباره‌اش صحبت بکنیم، انگیزش با همه انگیزه ها فرق میکنه. انگیزه‌ای که انقدر عجیبه که اصلا نمیشه باورش کرد. شهر اشر اوکلاهوما شهر خیلی کوچیک و کم جمعیتیه. توی سال 2019 جمعیتش کلاً 418 نفر بود. بعد الان که داریم درباره این پرونده صحبت میکنیم، جمعیتش حتی از اونم کمتر شده. رسیده به 376 نفر. توی همچین شهرهایی معمولاً به خاطر اینکه کوچیکه و جمعیت کمه، همه همدیگه رو میشناسن و از همدیگه خبر دارن. یه جای گوشه این شهر خانواده موری داشتن زندگی میکردن. تو 20 جولای 1994 خدا به این خانواده یه پسر میده به اسم جرد. جرد از بچگی اختلالات روحی روانی خیلی زیادی داشت، اما خانواده‌اش اصلاً از اونایی نبودن که وقتی یه حرکت عجیبی از بچه‌شون ببینن پیگیر بشن، ببینن دلیلش چیه. رد میکردن، میگفتن بچه است داره شیطونی میکنه، ولی خبر نداشتن که بچه‌شون واقعا به کمک احتیاج داره. اعتقادی هم کلا به درمان و تراپی رفتن و اینجور چیزا نداشتن. خیلی‌ها بهشون توصیه کردن، گفتن که جرد ممکنه یه مشکلی داشته باشه، حتما ببریدش دکتر، ولی اونا اعتقادی به این چیزا نداشتن. اوضاع جرد انقدر وخیم بود که واسه اولین بار توی 5 سالگی خودشو حلق‌آویز میکنه. بکنید یه بچه 5 ساله تناب دار ساخته، رفته گذاشته خودشو آویزون کرده که شانس میاره و تناب پاره میشه. میفته زمین، خب سرش ضربه میخوره، اتفاق خاصی واسش نمیفته، فقط بیهوش میشه. که همون موقع برادرش میاد و بیهوش روی زمین پیداش میکنه و از اون تناب داری که از سقف آویزون بود میفهمن بچه قصد داشته چیکار کنه. با این حال بازم همچین چیزی دیدن و به روی خودشون نیاوردن. بخوام بیشتر درباره وضعیت جرد براتون توضیح بدم، خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم، جرد از همون بچگی نشونه‌هایی از اوتیسم و سندروم آسپرگر داشت. اوتیسم رو که هممون میدونیم چیه. سندروم آسپرگر هم یه طیفی از اوتیسمه. قدیما به صورت یه بیماری جداگونه باهاش برخورد می‌کردن، ولی از یه جایی به بعد محققا به این نتیجه رسیدن که خب نشونه‌هاش انقدر به اوتیسم شباهت داره که در واقع یکی از طیف‌های خود اوتیسم دیگه به حساب میارنش. همونطور که میدونید من همیشه مطالب علمی رو سعی میکنم طبق اون چیزی که خودم از اینترنت نوشتم واسهتون بخونم که خدای نکرده سوء تفاهم پیش نیاد. پس اجازه بدید که درباره سندروم آسپرگر از رو همون چیزی که از اینترنت درآوردم واسهتون بخونم. گفته شده که سندروم آسپرگر یه جور اختلال رشد عصبیه که یکی از طیف‌های اوتیسم به حساب میاد. فرد مبتلا دچار مشکلات ارتباطی میشه. در اصل همون اوتیسم منتها از نوع خفیف. افراد مبتلا تماس چشمی برقرار نمی‌کنن. علاقه به فعالیت‌های گروهی ندارن. قفلی میزنن روی یه موضوعی و وسواس شدیدی سر اون موضوع پیدا میکنن. مثلا توی یکی از پرونده‌های کانال، پرونده جسیکا کامیلری، اگر یادتون باشه، جسیکا قفلی زده بود روی فیلم‌های کشتار بهره برقی. یعنی اگر کشتار بهره برقی 4 قسمت بود، 1 2 3 4 نگاه میکرد دوباره میرفت، 1 2 3 4 نگاه میکرد دوباره میرفت. قفلی میزنن کلا. شاید از دید ما مسخره باشه، ولی یه جذابیت خاصی توی اون موضوع هست که اینا روش وسواس خیلی عجیب و بیمارگونه‌ای پیدا میکنن. بعد تعصب هم پیدا میکنن. مثلا تو اگه بری فحش بدی به کشتار بهره برقی، باهات درگیر میشن. خیلی از رفتارها و کاراشون تکراریه. مثلا میبینی یه اسباب بازی، مثلا بچه‌ای که به این سندروم مبتلان، یه اسباب بازی جلوشونه، شاید 10 ساعت تمام با همون اسباب بازی داره بازی میکنه. بعد یه جور بازی رو میکنه، مثلا فقط داره با چرخاش بازی میکنه. و در آخر هم این که معمولا نمیتونن هیچ شغلی رو نگه دارن، هم شغل هم درس. معمولا درسشون رو نمیتونن تا آخر ادامه بدن. جرد بچه توپل موپلی بود. همیشه توی مدرسه بچه‌ها به خاطر اضافه وزنش به اصطلاح بولیش میکردن، مسخرهش میکردن. خب یه بچه عادی هم 100% از این موضوع ناراحت میشه، ولی خب بچه‌های اوتیسمی به نسبت بچه‌های عادی یه مقداری حساس‌ترن، یه مقدار که نه خیلی حساس‌ترن. جرد هم تنها مکانیزم دفاعی که در مقابل این توهین‌های بچه‌ها داشت وقتی که بهشون گفتن چاقالو، خیکی یا چیزهای خیلی بدتر بهشون گفتن، این بود که باشون کتککاری میکرد. اصلا نمیتونست خودش رو کنترل بکنه. خیلی اون لحظه زورش انگار زیاد میشد، انگار وحشی‌تر از روزای عادی میشد. یعنی یه بچه 10 ساله جوری میگرفت همسن و سالای خودش رو کتک میزد که انگار یه مرد بزرگ گرفته زدتشون. وقتی جرد رسید به دبیرستان، خب یکم آرومتر شده بود به نسبت، اما رفتارها و نشونه‌های خیلی عجیب غریبتری از خودش نشون میداد. توی دبیرستان‌های آمریکایی خب پسرها خیلی عادی لباس میپوشن دیگه. معمولا جین میپوشن، تیشرت میپوشن،
کوله میندازن. چیزی که درباره جرد خیلی عجیب بود، البته نه اینکه بخوایم مثلا بگیم که با بقیه خیلی فرق میکرد، ولی نسبت به بقیه بچه‌ها متمایزش میکرد از همه، این بود که صبح به صبح بلند میشد، موهاشو مرتب میکرد، با کت شلوار میرفت مدرسه. کت شلوار، یه وقتایی کراوات، یه وقتایی هم از این کتای بلند مشکی هستن، اصطلاحاً بهشون میگن ترنچ کت، از اونا تنش میکرد. یعنی با بارونی بود دیگه، مثل بارونی هن دیگه. بعد مثلا پاپیون میزد. خب توی اون جمعیتی که همه اسپورت پوشیدن، جرد یه جور تافته جدا بافته بود دیگه، به چشم میومد. برای همینم پشت سرش خیلی حرف میزدن، بهش لقب ویردو یا عجیب غریب داده بودن که خب البته توهینی بهش نمیکردن یا نمیرفتن اذیتش کنن، ولی به هر حال همیشه توی مدرسه انگشت نما بود. یه چیز عجیب تر این که یه جور اغراق آمیزی با معلماش صحبت میکرد. کلا بگم اولا بچه خیلی مؤدبی بود، با همه مؤدب بود. تا زمانی که پارادومش نمیذاشتی خیلی بچه مؤدبی بود. بعد با معلماش اینجور صحبت میکرد که مثلا به معلمش میگفت بله قربان، مثلا به معلم زنش میگفت چشم بانو، یا مثلا دیدین بعضیا مثلا میگن درود بر تو، مثلا اینم یه چیزی تو اون مایه ها بوده. ولی خب اینا باعث نمیشد که کسی بخواد بهش آزاری برسونه. اما با این حال بعضی وقتا بچه‌ها مسخرهش میکردن و خب جرد هم تنها کاری که بلده کتک کاریه. بچه‌ها رو میگرفت تا سر حد مرگ کتکشون میزد، در حدی که خب دیگه به جای رسید که کسی بهش چیزی نمیگفت چون ازش میترسیدن. ولی خب خیلی از بچهای مدرسه هم بودن که خب واقعا ازش نمیترسیدن. جرد در واقع از اونها میترسید، از این قلدرای مدرسه که هم ازشون حساب میبرن. از کنارش رد میشدن، بهش تیکه مینداختن، مثلا میگفتن ببینم قاطع سریالی چیزی هستین، چه طرز لباس پوشیدنه. یه وقتایی هم یه سریال خیلی جدی بدون توهین ازش میپرسیدن، میگفتن که خدایی فازت چیه که داری اینطوری لباس میپوشی، چرا همچین چیزی میپوشی؟ جرد هم جواب میداد، میگفت که چون بهم میاد. توی دبیرستانم جرد چند بار دیگه سعی کرد که خودکشی کنه، ولی خب موفقیت آمیز نبود. ولی خب حداقل میشه گفت بی‌آزار بود، یعنی فقط به کشتن خودش فکر میکرد. هیچ وقت به این فکر نکرده بود که آزاری به بقیه برسونه. جرد هم مثل بقیه بچهای اوتیسمی واقعا باهوش بود، چون واقعا بچهای اوتیسمی به خاطر همون مسئله تمرکز کردن زیادشون، همون که به قول ما قفلی میزنن روی یه چیزی، مثلا میبینی روی یه فرمول انقدر تمرکز میکنه که یه چیزایی ازش در میاره که ماها متوجهش نمیشیم. جرد هم همینطوری بود، هوشش خیلی زیاد بود و تمام معلماش هم اینو متوجه شده بودن. ولی خب به خاطر چیزهای دیگه مثل عدم تمایل به فعالیت‌های گروهی و اینکه درس‌ها رو نمیتونن نگه دارن، تمایلی نداشت تکالیفش رو انجام بده، تمایلی نداشت که مثلا وقتی که امتحان دارن امتحان بده. وقتی هم که معلم‌ها ازش میپرسیدن که چرا این کارا رو میکنی، میگفت که واقعا هدف از مشق نوشتن و امتحان دادن چیه؟ ما که این درس‌ها رو بلدیم، شما که این درس‌ها رو به ما یاد دادی، خب چه فایده‌ای داره که ما بخوایم این کارا رو هم انجام بدیم؟ یا مثلا یه وقتایی معلم یه سوالی میپرسید، جرد جواب رو بلد بود، از همه هم کامل‌تر بلد بود، ولی دستش رو نمیبرد بالا. که اینم برمیگرده به همون قضیه این که اینا از جمع دوری میکنن، دوست ندارن توی جمع صحبت کنن، دوست ندارن توی فعالیت‌های گروهی شرکت کنن. خلاصه با وجود اینکه خیلی باهوش بود، اما انقدر مشقاشو ننوشت، انقدر امتحان نداد تا بالاخره از مدرسه اخراجش کردن. 2 سال مدرسه نرفت. توی اون 2 سال گفته شده که یه جایی کار میکرده، حقیقتا نمیدونم کجا، ولی بی سر و صدا کار میکرده. هیچ وقتم واسه هیچ کس دردسر درست نمیکنه. چون همونطور که گفتم شهر کوچیک بود، مثلا چند تا دونه پلیس بیشتر نبود، یک کلانتر داشتن، همه همدیگر رو میشناختن، حتی جرد رو پلیسا میشناختنش به خاطر اون ظاهر عجیب غریبه، چون همه جا همون شکلی میرفت. ولی توی اون 2 سالی که از درس فاصله گرفته بود، اصلاً و ابداً هیچ شری درست نکرد و با کسی درگیر نشد. بعد 2 سال یهو دلش برای مدرسه تنگ میشه، با خودش فکر میکنه که چه خوب میشه اگه بتونم دوباره برگردم مدرسه، چون هدفهای خیلی زیادی داشت. دوست داشت شیمیدان بشه، دوست داشت بره توی وزارت دفاع کار بکنه. برای همین تصمیم میگیره برگرده مدرسه. ولی خب مدرسه عادی نمیره. یه مدرسه‌ای هستن که اصطلاحاً بهشون میگن East Central Upper Bound. این مدارس کمک میکنن بچه‌هایی که دبیرستانشون رو تموم نکردن تموم کنن و بعدم بتونن برن دانشگاه. جرد هم میره توی همچین جایی، در واقع میشه گفت مدرسه، نمیتونم بگم دانشگاه با وجود اینکه در واقع دانشگاه، چون وقتی که این دوره رو تموم میکردی دیپلمتو میگرفتی همونجا میتونستی دانشگاه بری. ولی جرد همچنان توی اون دوره‌ای بود که داشت دبیرستانش رو تموم میکرد. بعد اونجا کاملا مثل دانشگاه بود، خوابگاه هم داشت دیگه. بعد چون این مدرسه توی شهر ایدا بود، از اشر فاصله داشت حدود نیم ساعت. از اون طرف هم جرد رانندگی بلد بود اما ماشین نداشت، مجبور بود که بره توی خوابگاه ساکن بشه. برعکس دوران مدرسه که هیچ وقت نتونسته بود حتی یه دونه دوست برای خودش پیدا کنه، الان که دیگه اوضاع کم فرق کرده بود، بچه‌های بزرگتر و عاقل‌تر و پخته‌تر دور و برش بودن و کسی به خاطر ظاهرش مسخرش نمی‌کرد،
بهتر تونسته بود ارتباط بگیره با بقیه، تونسته بود یه چند تای دوست واسه خودش پیدا کنه. توی مدرسه یه پسری بود به اسم وایت که اونم مثل جرد توی خوابگاه ساکن بود. اتاقش کلا از این اتاقای باحال بود، همیشه پاتوق میشد واسه بچه‌ها. میرفتن اونجا سوپر ماریو بازی میکردن، میرفتن گپ میزدن، خیلی کلا بهشون خوش میگذشت. جرد هم کم کم داشت یخشو میشکوند و وارد جمع وایت و دوست داشت میشد. اکتبر 2012 یه شب مثل همیشه جرد رفته بود اتاق وایت و داشتن با هم بازی میکردن. داشتن پلی استیشن بازی میکردن، یه دونه از این بازی‌های مبارزه‌ای مثلا کشتی کج داشتن بازی میکردن که بحث ورزش‌های رزمی شد که یهو جرد به وایت گفتش که آره من قبلا رزمی کار بودم، اسم یه سری فن و اینا رو گفت که من اینا رو بلدم. کسی تا حالا به اصطلاح نتونسته منو چوک هولد بکنه. چوک هولد همون چیزی که الان روی صفحه می‌بینید، این حالتی که حریفتو به این حالت، مثلا به حالت خفه کردن اینجوری میگیریش که اکسیژنش کم بشه و بتونی بهش غلبه بکنی. جرد ادعا کرد که خیلی تا حالا مبارزه کرده و تا حالا کسی نتونسته چوک هولدش کنه. وایت از این پسرای خیلی هیکلی و قلدر و پر ادعا بود. بهش گفتش که خب بیا شرط ببندیم، بیا همین الان با هم مبارزه کنیم، منم بهت قول میدم که چوک هولدت بکنم و ضرب فنیت بکنم. از وایت اصرار، از جرد انکار. میگفت نه نمیخوام، ولی وایت حالیش نبود، میخواست هر جوری که هست شرطو ببره. که یهو وایت بدون اینکه جرد موافقت بکنه گرفتش و به حالت فیتیل پیچش کرد و چوک هولدش کرد و زد زمین. جرد یهو از هوش رفت. اصلا توقع نداشت که وایت انقدر زورش زیاد باشه. بچه‌ها همه زدن زیر خنده. کلا جو صمیمی بود. کسی واقعا از ته دل قصد ناراحت کردن جرد رو نداشت، ولی خب وقتی دیدن اینطوری پهن زمین شد، یه سری‌ها خندیدن، یه سری‌ها گفتن وای چقدر زود چوک هولد شدی، چقدر زود نقشه بر زمین شدی. و خب ما جرد رو میشناسیم. جرد خیلی جنبه شوخی نداره و وقتی کسی دست بذاره روی نقطه ضعفش واقعا ناراحت میشه و تنها کاری که میکنه کتک کاریه. وایت هم با یه اعتماد به نفسی رو کرده و سمت بقیه و میگفت که من بردم بالاخره، دیدید که ضربه فنیش کردم. هم دست میزدن و جیغ و سوت و هورا و یهو وسط خوشحالی همه جرد رفت سمت وایت و یه مشت محکم کوبید توی صورتش. یهو همه ساکت شدن و موقع بود که فهمیدن که جرد واقعا عصبانیه و اصلا جنبه شوخی نداره. جرد رفت سمت وایت که دوباره بزنتش که بچه‌ها بهش گفتن که باشه بس دیگه، جمع کن دیگه، برو اتاقت دیگه، وقتشه که بری. وایت هم رو که سمتشو گفتش که آره برگرد برو اتاقت. جرد رفت سمت در اتاق که بره بیرون و بره سمت اتاق خودش، ولی قبل از اینکه بره برگشت سمت وایت و یه دونه توف گنده انداخت روی صورتش. بعدم از اونجا رفت و برگشت توی اتاقش. ظاهرا موقعی که این دوتا داشتن مثلا با هم دیگه مبارزه میکردن، یه دونه چراغ قوه کوچولو از جیب جرد افتاده. به خاطر اینکه یه چند دقیقه بعد وایت اومد در اتاقش در زد. جرد اومد دم در. وایت بهش گفتش که هی جرد، موقعی که داشتم ضرب فنیت میکردم چراغ قوت از جیبت افتاده. جرد بهش میگه که خب بهم بدش. وایت میگه که نه، اگه میخوای بگیریش بیا بریم سالن اصلی، اونجا ببینم میتونی ازم بگیریش یا نه. وایت حقیقتا تنش میخارید، میخواست جرد رو یه جوری بکشونه توی سالن اصلی، چون بچه‌ها بیشتر اونجا جمع میشدن که دوباره باز یه خودشیرینی بکنه و یه خودی نشون بده جلوی بقیه. جرد بهش گفتش که ببین فکر کردی من نمیدونم، میخوای منو اونجا بکشونی که منو کتک بزنی؟ مطمئن باش اگه بخوای همچین کاری بکنی من نمیزنمت، میذارم منو بزنی که وقتی پلیس اومد اونجا بفهمن که تو مقصر بودی. حقیقتا اینجا وایت گرخید، خیلی ترسید، فهمید که با بد کسی در افتاده. برگشت سمت اتاقش و زنگ زد به مسئول خوابگاه. گفتش که آره یه جرد نامیه که توی خوابگاه، من ازش میترسم، تهدید میکنه، میخواد منو بکشونه توی سالن، میخواد منو بزنه، میخواد پلیس خبر کنه. مسئول خوابگاه وقتی که دید همچین اتفاقی افتاده دوتاشون رو خبر کرد، نشوندشون توی دفترش، باشون صحبت کرد، سعی کرد آرومشون کنه، سعی کرد که آشتیشون بده، ولی وسط همین صحبت‌ها بود که جرد یهو دوباره رفت و یه دونه مشت دیگه زد توی صورت وایت. با هم دیگه درگیر شدن. مسئول خوابگاه هم تنها راهی که داشت این بود که حراست خوابگاه رو خبر کنه. دیگه حراست که اومد جفتشون ساکت شدن و دیگه تصمیم گرفتن که کار به کار هم دیگه نداشته باشن. هر کی هم برگشت توی اتاقش. از فردای اون روز بود که جرد و وایت چند بار دیگه هم توی راهروها همدیگه رو دیدن. چش تو چش می‌شدن، توی خیلی کلاس‌ها هم با هم بودن، ولی خب هیچ کدوم به اون یکی کار نداشت. حقیقتا هر کدوم حسشون نسبت به اون یکی خیلی متفاوت بود. وایت از جرد خیلی میترسید. نه فقط وایت، همه بچه‌هایی که اون شب دیدن جرد چی جوری وایت رو زد ازش حسابی ترسیده بودن. چون وایت همون اول به حالت شوخی و مسخره بازی اون کارو با جرد انجام داد، ولی اون مشتی که جرد توی صورت وایت زد خیلی حقیقتا همه رو ترسوند. ولی حس جرد به وایت یه جور دیگه بود. اون از وایت نمیترسید.
از تحقیر شدن میترسید دوباره همچین اتفاقی بیفته و باز دوباره جلوی بقیه آبروش بره. برای همینم سعی میکرد که با واید در نیفته. یه چند روزی گذشت، واید دید که جرد هیچ کاری به کارش نداره، بیشتر ترسید، چون منتظر بود، هر روز منتظر بود که جرد بیاد دوباره بزنتش. وقتی که دید هیچ خبری نیست، انقدر ترسید که زنگ زد دوباره به مسئول خوابگاه و گفتش که این آدمو از اینجا ببرید، یا خوابگاهشو عوض کنید یا کلا بندازینش بیرون. ولی مسئول خوابگاه گفت که ما همچین کاری نمیتونیم بکنیم. شما به هر حال جفتتون با هم درگیر شدید و جفتتون هم باید کنار بیاید با هم دیگه. یه چند وقتی گذشت تا ماه نوامبر رسید و واید دیگه کلا کار به کار جرد نداشت، اصلا بهش فکرم نمیکرد. جرد هم همینطور. ولی جرد حقیقتا از اون شبی که جلوی همه خیلی تحقیر شده بود، همچنان یه کینه کوچولویی توی دلش داشت. هیچ کس نمیدونه که چرا و چه جوری، ولی یهویی توی همون ماه نوامبر جرد احساس کرد که این دفعه دوست داره به جای کشتن خودش به کشتن یک نفر دیگه فکر بکنه. به محض اینکه جرقه کشتن یه آدم دیگه به ذهنش رسید، فقط دوست داشت همون لحظه انجامش بده. به هیچ چیز دیگه‌ای هم نمیخواست فکر بکنه. هر جوری که بود میخواست حس کشتن یک نفر رو تجربه بکنه. ولی یه مشکلی که این وسط بود این بود که جرد میدونست که عمیقاً دلش میخواد یه نفر رو به قتل برسونه، ولی اینکه کی رو نمیدونست. یه روز جرد پا شد رفت در خونه یکی از اقوامشون که یه پسر به اسم دنیل داشتن. بابای دنیل یه عالمه اسلحه داشت. همه اسلحه ها رو هم توی خونه نگه می‌داشت و جرد هم چون که با دنیل صمیمی بود و زیاد خونه‌شون رفته بود، میدونست که بابای دنیل اسلحه‌هاشو کجا نگه می‌داره. ولی یه روز خاص میره در خونه‌شون، یه روزی که میدونست دنیل خونه نیست. به بهونه اینکه میخواد یه بازی کامپیوتری که از دنیل قرض گرفته رو بهش برگردونه، رفت در خونه‌شون. مامان باباش گفتن که نه دنیل خونه نیست. جرد هم میگه که خب من اینو ازش قرض کرده بودم. مامان باباش هم گفتن که خب زشت تعارفش نکنیم بیاد داخل. تعارفش کردن بیاد تو، بهش گفتم میتونی بری توی اتاقش بازی رو بذاری سر جاش. جرد رفت توی اتاق دنیل، سری بازی رو گذاشت روی تخت و قایمکی بدون اینکه مامان بابای دنیل ببیننش، رفت همون جایی که بابای دنیل اسلحه‌اشو نگه می‌داشت و یه دونه از اسلحه‌های بابای دنیل رو دزدید و سریع هم از اونجا فرار کرد. اینکه جرد نرفت اسلحه بخره و به جاش ترجیح داد یه دونه بدزده، دلیلش این بود که نمی‌خواست هیچ ردی از خودش به جا بذاره. جرد نشسته بود و داشت به قربانی‌های احتمالی فکر می‌کرد. کیو بکشه؟ کی از همه بهتره؟ همش داشت به این فکر می‌کرد که باید بره سراغ یه نفر که یه آدم خیلی تنها باشه، یه آدم خجالتی، یه آدمی که دوست رفیق زیاد نداشته باشه، یه آدمی که اگر اتفاقی واسش بیفته، اگه بمیره، کسی واسش پیگیری نکنه. و وقتی کسی واسش پیگیری نکنه، احتمال گیر افتادن جرد خب خیلی کم میشد. همینجور داشت فکر میکرد که یهو یاد یکی از بچه‌هایی افتاد که توی اتاق واید هر شب میدیدش. یکی از بچه‌هایی که مثل جرد از جو اتاق واید خوشش میومد اونجا با بقیه بازی میکرد. یه پسر خیلی آروم و مؤدب و خجالتی به نام جنرو سانچز که 18 سالش بود. از اینجا به بعد من اگه بخوام بگم جرد از اون بگم جنرو، ممکنه که نه شماها، ممکنه خودم قاطی بکنم. برای همینم به جای جنرو من فامیلیشو استفاده میکنم و از این به بعد جنرو رو سانچز صدا میکنیم. سانچز متولد 7 آگوست 1994 توی مکلاستر اوکلاهوما بود. سانچز از اون بچهای گوگلی و مهربون فامیل بود، از اونایی که خیلی لپای توپلی دارن، همه دوستشون دارن، خیلی مهربونن، از اونایی که وقتی یه جایی میری مواظب بچهای فامیلن، وقتی که میخوای مثلا بری سمتش باش سلام علیکم پرسی بکنی، قبل از اینکه اصلا دستتو دراز کنی باش دست بدی، اون خودش میاد و یه بغل گنده بهت میده. سانچز عاشق موزیک و بازی و کتاب خوندن و فیلم نگاه کردن بود. انقدر مهربون و گوگلی بود که مامان بزرگش از همه نوه‌هاش بیشتر دوستش داشت. سانچز خیلی قشنگ گیتار میزد. توی مدرسه هم خیلی محبوب بود و به خاطر همینم خیلی‌ها وقتی می‌خواستن مهمونی بگیرن، اولین نفر اونو دعوت می‌کردن که هم بیاد واسهشون گیتار بزنه، هم از اون طرف بچه خیلی خوش برخوردی بود و سری با همه دوست می‌شد. از اونایی که مثلا میره توی یه مهمونی می‌بینه یه نفر تنها یه گوشه وایساده، خودش میره سمتش، میگه که بابا تو هم بیا تو جمع، میره باش حرف میزنه، یخ همه رو آب میکنه. ولی حالا میدونم واسهتون سواله که خب این همچین بچه‌ای بوده، ولی جرد دنبال یه آدم گوشه‌گیر و تنها بود که هیچ دوست و رفیق هم نداشت. ولی خب سانچز کاملا برعکس اون چیزی بود که جرد فکر میکرد. دلیلش چی بود؟ دلیلش این بود که سانچز هم مثل جرد تازه اومده بود توی اون مدرسه. هنوز دوست به اون شدت زیاد و خیلی صمیمی نداشت. تازه داشت یواش یواش با بقیه جور میشد. از طرفی هم انقدر بچه مؤدب و ساکت و کم حرفی بود. هر موقع میمد خونه وایت، میرفت یه دونه مجله برمی داشت، یه کامیک بوک برمی داشت، شروع می‌کرد بخوندن که متاسفانه جرد به اشتباه فکر کرد که این همون چیزیه که میخواد. فکر کرد یه بچه تنها و بیکسه. خبر نداشت که چقدر آدم هستن که سانچز رو از ته قلبشون دوستش دارن.
و اگه اتفاقی واسش بیفته 100% نگرانش میشن. سانچز میخواست که بعدها مهندس عمران بشه. درسش هم خیلی خوب بود. از موقعی که اومده بود اونجا سعی کرده بود که با بقیه دوست بشه. یکم خجالتی بود اما کم کم داشت با همه رفیق میشد. دسامبر 2012 رسید و جرد بالاخره تصمیم قطعیشو گرفت. حتی موقعی که تصمیم گرفت که سانچز رو به قتل برسونه، بدون اینکه اصلا به هیچ چی فکر کنه، رفت در اتاقش رو زد. ولی خب سانچز توی اتاقش نبود. 2 روز گذشت و توی این 2 روز جرد فقط داشت نقشه میکشید. داشت به این فکر میکرد که خب بره در اتاق سانچز در بزنه، سلام احوالپرسی بکنن، بعد بهش بگه که من میخوام برم والمارت، چون که سانچز ماشین داشت، جرد ماشین نداشت. من میخوام برم والمارت، اگه منو تا اونجا ببری $20 بهت میدم بابت پول بنزینت. بعد که بردش والمارت، بکشونتش یه جوری توی پارکینگ، یعنی خب توی پارکینگ والمارت پارک کنن که بعد برن خرید بکنن. ولی خب به جای اینکه بره توی والمارت، همون اسلحه‌ای که از بابای دنیل دزدیده رو ورداره، بذاره روی شقیقش، تهدیدش کنه، مجبورش کنه که ماشین رو روشن کنه و برن سمت اشر، یعنی همون شهری که جرد داشت با خانواده‌اش زندگی میکرد. از اونجایی که جرد بچه اونجا بود، یه جاده خیلی سوت و کور و خلوت میشناخت. داشت فکر میکرد که بعدش سانچز رو مجبور کنه از اون جاده برن، توی همون جاده هم خفتش کنه، بهش شلیک کنه و بکشتش. بعدم ماشین سانچز رو برداره و فرار کنه بره سمت کانادا. به خاطر اینکه میدونست پلیس معمولاً اگه توی اون منطقه یه جسدی چیزی پیدا کنه، اولین چیزی که به ذهنش میرسه اینه که قاتل اگه فرار کرده شاید رفته سمت مرز، شاید میخواد بره به سمت مکزیک، چون مکزیک نزدیک اونجا بود. جرد اینو میدونست که اگه فرار کنه بره سمت مکزیک، پلیس خیلی زود خیلی سریع میتونه بگیرتش. ولی خب توی کانادا دست کی بهش میرسید؟ این کل نقشه‌ای بود که جرد برای سانچز توی اون 2 روز کشید. 5 دسامبر 2012 بالاخره جرد رفت در اتاق سانچز. سانچز اومد دم در. جرد بهش گفتش که آره میخوام برم والمارت، بهت $20 میدم. اصلا قبل از اینکه بهش بگه $20 میدم، انقدر سانچز مهربون بود که بهش گفتش که آره حتما بذار برم لباس بپوشم، الان میام میرسونمت. داشت با خودش فکر میکرد که با هم دیگه شاید بتونن دوست بشن. حتی به خود جرد گفتش که خوبه اتفاقا بریم با هم دیگه یه گپی بزنیم، یه دوری با هم دیگه بزنیم. نمیدونست که جرد چه نقشه‌ای واسش کشیده. ولی خب نقشه 100% طبق اون چیزی که جرد توی ذهنش مرور کرده بود پیش نرفت. موقعی که رسیدن توی پارکینگ والمارت، جرد اسلحه رو در آورد و گرفت سمت سانچز و بهش گفتش که یالا روشن کن بریم سمت اشر. سانچز انقدر اون لحظه ترسید که دست کرد توی جیبش که موبایلشو در بیاره که زنگ بزنه پلیس، که یهو جرد خیلی سریع موبایلش از توی دستش قاپید. سانچز با ترس و لرز و التماس رو کرد سمت جرد و گفت تو رو خدا منو نکش. چی میخوای از من؟ هر چی میخوای بگو بهت میدم. جرد هم مرتب جمله رو تکرار میکرد. نترس نمیکشمت. نترس نمیکشمت. ولی توی ذهنش خوب میدونست که قراره سانچز رو بکشه. ولی وانمود میکرد که همچین قصدی نداره و فقط میخواسته یه کاری بکنه که سانچز مجبور بشه تا اشر ببرتش. حتی یه جا واسه اینکه اعتماد سانچز رو به دست بیاره، میاد خشاب اسلحه رو کامل خالی میکنه، میدتش دست خود سانچز، میگه بیا بگیر، ببین من نمیخوام بهت آسیبی بزنم. سانچز هم اون لحظه آروم میشه. بعدش هم دوباره شروع میکنن به حرف زدن، درباره همدیگه میپرسن، از بچگی و اینکه میخوان برای آینده چیکار بکنن. میدونم براتون عجیبه که یهو چه جوری انقدر آروم شدن، به خاطر اینکه جرد یهو برگشت بهش گفتش که بابا داشتم سر به سرت میذاشتم، داشتم باهات شوخی میکردم. سانچز هم از اونجایی که خب خیلی پسر با جنبه‌ای بود، یهو میزنه زیر خنده و بهش میگه که واقعا اصلا انتظار نداشتم همچین کاری بکنی. البته اینکه سانچز آروم باشه خیلی برای جرد مهم نبود. میخواست آرومش بکنه که سانچز یه وقت داد و فریاد نکنه و جلب توجه نکنن و خیلی شیک و آروم برن سمت اشر. از بزرگراه 77 رفتن به سمت اشر. موقعی که رسیدن به اشر، جرد کلا توی راه مسیر رو به سانچز نشون میداد، از این ور برو از اون ور برو. موقعی که رسیدن به اشر، دقیقاً همون جاده سوت و کور رو بهش نشون داد و گفتش که از این ور برو. این جاده از اون جاده‌های خیلی خلوتی بود که فقط خونه توش میتونستی ببینی. تمام کسایی هم که از اون جاده تردد میکردن ساکنین همونجا بودن که حالا یا میخواستن برن خونهشون یا داشتن از خونهشون میرفتن سر کار. ته جاده هم بن‌بست بود، هیچ چیز دیگه ای نبود. جرد هم اینو میدونست و برای همین هم این منطقه رو انتخاب کرده بود، چون ریسک اینکه پلیس یا یه آدم غریبه از اونجا رد بشه خیلی کمتر بود. سانچز خیلی خیالش راحت بود از اینکه خب دوستش باهاش شوخی کرده، فقط یه پرنک مسخره بوده، ولی خب خبر نداشت که جرد یه دونه خشاب یدکی توی جیبش داره. به محض اینکه وارد اون جاده خلوت شدن، جرد دست کرد توی جیبش و خشاب یدکی رو در آورد و گذاشت توی اسلحه. به محض اینکه خشاب گذاشت سر جاش، یه دونه تیر زد به سمت سر سانچز. سانچز جا خالی داد، تیر خورد به شیشه خورد شد.
سانچز ترسید، تعادلش رو از دست داد. فرمون همینجور چرخید، ماشینم با فرمون همینطور میچرخید که یهو خورد به گوشه جاده. جرد دوباره شلیک کرد و این بار تیرش خورد بالای شقیقه سانچز، دقیقاً همینجا. سانچز افتاد روی صندلی و جرد از ماشین پیاده شد، از سمت صندلی شاگرد دور جلوی ماشین رو دور زد، رفت سمت صندلی راننده. سعی کرد که سانچز رو از ماشین بکشه بیرون، ولی خب چون سانچز یه مقداری توپل مپل بود، یکم کارش سخت شده بود. به هر شکلی که بود، به هر زوری که بود، سانچز رو کشید بیرون و گذاشتش کنار جاده. اونجا بود که جرد متوجه شد که سانچز هنوز زنده است. داشت زیر لب ناله می‌کرد و از جرد خواهش می‌کرد که بهش کمک کنه. جردم یه دونه تیر دیگه دقیقاً همون جای قبلی زد و سانچز دیگه کاملا از دنیا رفت. یه گودال کوچولوی همون اطراف بود که خیلی هم عمیق نبود. موقعی که متوجه شد که دیگه سانچز از دنیا رفته، جسدشو هل داد، انداخت توی اون گودال. جرد رفت سمت ماشین و موبایل سانچز رو از کف ماشین برداشت. آورد گذاشت کنار جسدش و یه دونه تیر زد به موبایلش. واقعا نمیدونم هدفش چی بود. خب اطلاعاتی که توی موبایلش نبود، به هر حال شاید فکر می‌کرده که ممکنه یه ردی باشه و پلیس بتونه از طریق این موبایل پیداش کنه. یه تیر زد، از اونجا رفت که بره سمت ماشین، ولی دلش ناآروم بود. گفتش که بذار برگردم موبایل کلا از بین ببرم. بعد قاب گوشی سانچز مشکی بود، اونجا هم خب تاریک بود دیگه، پر از خاک و پر از آتشغال بود. گوشیش این حالتی روی زمین افتاده بود، یعنی صفحه گوشیش روی زمین بود و قابش بالا بود، قاب مشکیش بالا بود. برای همینم نمیتونستی پیداش بکنی. هر چی جرد این ور اون ور نگاه کرد، موبایل رو نتونست پیدا کنه. ولی خب خیلی براش مهم نبود و رفت یکم اونورتر یه سری شاخ و برگ آورد و انداخت روی جسد سانچز که مثلا به خیال خودش جسد رو قایم کنه تا کسی نبینه. رفت سمت ماشین و نشست پشت فرمون و می‌خواست طبق نقشه‌ای که کشیده بود بره سمت کانادا، که هر چی استارت می‌زد چرخهای ماشین میچرخید ولی ماشین تکون نمیخورد، به خاطر اینکه بدجوری توی گل و شلا گیر کرده بود. جرد حقیقتا فکر اینجاشو نکرده بود. نقشه‌ای که توی ذهنش بود خیلی ترتمیزتر از این اتفاقی بود که افتاده بود. از ماشین پیاده شد، این ور اون ور نگاه کرد، نمیدونست واقعا باید چیکار کنه که یهو از اون گوشه چشمش به جسد سانچز افتاد و تیشرتش رو دید. اون لحظه بود که با خودش گفت ای وای، جسدش مشخصه. باز دوباره رفت یه سری شاخ و برگ دیگه برداشت و دیگه این دفعه کاملا جسد رو پوشوند. قبل از اینکه هم بره دوباره شاخ و برگ بریزه روی جسد سانچز، اسلحه رو گذاشت توی اون کنسول وسط ماشین. شاخ و برگ ریخت و دوباره برگشت سمت ماشین. اما موقعی که داشت میرفت سمت ماشین، متوجه شد که یه وانت جلوی ماشین سانچز پارک کرده و یه مرد از وانت پیاده شده، داره دور ماشین سانچز میچرخه و با تعجب توی ماشین رو نگاه میکنه. جرد وقتی مرد رو دید خیلی ترسید، اصلا انتظار نداشت که کسی از اونجا رد شه. اونجا یه جاده خیلی سوت و کور بود. رفت سمت مرده و خونسردیشو کاملا حفظ کرد و گفتش که سلام، حالتون چطوره؟ من ماشینم گیر کرده، چقدر خوب شده که شما رو الان دارم میبینم. به نظرتون میتونید بهم کمک کنید ماشینمو در بیارم؟ مردی یه نگاهی به جرد کرد و بعدم یه نگاهی به ماشین انداخت و گفتش که نه، اوضاع ماشینت خیلی وخیمه، فکر نمی‌کنم حتی منم اگه بهت کمک کنم بتونی درش بیاری. جرد موبایل نداشت، به مرده گفت که میتونی موبایل تو بهم قرض بدی، تماس با دوستم بگیرم بیاد کمکم بکنه. مردم موبایلشو به جرد قرض داد، ولی جرد موبایل رو نگاه کرد و دیدش که اصلا آنتن نداره. اون منطقه انقدر دور افتاده و پرت بود که حتی موبایل هم آنتن نمیداد. وقتی دید که اصلا آنتن نداره، موبایل رو برگردون به مرده بهش گفتش که ببین من دارم میرم سمت شهر، اگه دوست داری تو هم با هم بیا اونجا، یا میتونی از یکی کمک بگیری یا میتونی بری اونجا، آنتن هست دیگه، میتونی اونجا تلفن بزنی، یا هم اگه خواستی جایی بری میتونم برسونمت. جرد هم قبول کرد و سوار ماشین مرد شد و دوتایی توی جاده راه افتادن. جرد از مرده پرسید که خب شما این دور اطراف چیکار میکنی؟ مرده بهش میگه که من یه عالمه اسلحه داشتم، یه نفر اسلحه هامو دزدیده، منم توی جاده راه افتادم چون که میدونم به هر حال یا یه آشناییه یا یکی از محلی های همونجاست. منم توی جاده راه افتادم تا سارق اسلحه هامو پیدا بکنم. به احتمال خیلی زیاد اون مرد به جرد مشکوک شده بود. شاید اون اسلحه رو توی کنسول دیده بوده. این چیزیه که خب در حد یه حدسه، هیچ وقت هم ثابت نشد. اما رسیدن به شهر و بالاخره موبایل آنتن داد و جرد موبایل مرد رو قرض گرفت، ولی خب نمیدونست به کی زنگ بزنه. اصلا همون اولش هم قصد نداشت به کسی زنگ بزنه. شماره الکی گرفت، شماره خب جواب نداد. بعد جرد گوشی مرد رو بهش برگردون، گفتش که دوستم جواب نداد. مرد بهش گفتش که خب باشه، میخوای تا یه جایی برسونمت؟ جردم بهش میگه که اگه واسطش کاری نداره منو تا خونه مامان بزرگم برسون. مرده جرد رو میبره میرسونه خونه مامان بزرگش. جرد پیاده میشه میره توی خونه مامان بزرگش، بهش میگه چرا انقدر سر وضعت کثیفه و اینا. میگه که هیچی، با یکی از دوستام با ماشینش توی جاده بودیم و همچین اتفاقی افتاد. نه اینکه بخواد کامل داستانو بگه. آره ماشین گیر کردم، منم به یه شکلی خودم رو رسوندم اینجا.
مامان بزرگش میره واسش یه نوشیدنی خنک میاره، یه نوشیدنی میخوره و تلفن رو برمیداره، زنگ میزنه به یکی از دوستاش شین در اصل هم اتاقی جرد بود. جرد پشت تلفن بهش گفتش که آره یه اتفاقی افتاده و من سوار ماشینم بودم. حالا اون دوستش نمیدونست که جرد ماشین نداره. من سوار ماشینم بودم و همچین اتفاقی افتاد، ماشینم گیر کرده. میتونی بیای با هم دیگه بریم درش بیاریم؟ که دوستش میگه که من خودم نمیتونم، ولی بذار یه زنگ به مامان بابام بزنم، شاید اونا بتونن بهت کمک کنن. جرد هرچی صبر کرد دید که خب خبری از شین نشد. خونه شین همون نزدیکای خونه مامان بزرگ جرد بود، یعنی در حد پیاده روی 5 دقیقه‌ای بود. جرد بلند شد راه افتاد سمت خونه شین. در خونه شین رو زد و یهو ناپدری شین اومد دم در. ناپدری شین اسمش مایکل بود. یه چیزی که درباره جرد باید بهتون بگم اینه که آدم خیلی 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 صادقی بود. اینو بعداً بیشتر متوجه میشید. کلاً به جز یه سری موارد خاصی که تا الان متوجه شدید، کلا اهل دروغ گفتن نیست. به محض اینکه مایکل اومد دم در، جرد بهش گفتش که سلام، من یه نفر رو کشتم، میتونید بیاید به من کمک کنید ماشینش رو در بیارم، به خاطر اینکه میخوام سوار ماشینش بشم و با ماشینش فرار کنم برم سمت کانادا که پلیس نتونه منو بگیره. توی عجیب بودن صداقت جرد واقعا شکی نیست، ولی عجیبتر از صداقت جرد واکنش مایکل بود. مایکل میبرتش داخل، جرد همیشه واسش تعریف میکنه، بعد مایکل بهش میگه که من میرسونمت تا اونجا، ولی نمیخواد بری ماشین رو در بیاری. میره از توی وسایلش یه دونه اسپری روان کننده فلزات که اصطلاحاً بهشون میگن WD-40، یه دونه از همین اسپری بهش میده، میگه که اینو وردار ببر اونجا، اثر انگشت تو از روی ماشین پاک کن، چون ظاهرا این اسپری‌ها قابلیت پاک کردن اثر انگشت رو دارن. برای من جالبه که یه مرد بالغ بزرگسال انقدر سریع پذیرفت که این آدم کشته و خیلی سریع هم قبول کرد که بهش کمک بکنه. به هر حال جرد رو سوار ماشینش کرد و تا نزدیکای صحنه جرم بردش. البته نه اینکه قشنگ همونجا پیادهش کنه، یه چند متر اون طرف تا پیادهش کرد و جرد اسپری به دست از ماشین پیاده شد و رفت سمت ماشین سانچز. نزدیکای ماشین سانچز که رسید احساس کرد که صدای سرفه‌های یه پیرمرد میاد. صدای سرفه‌ها هم یه جوری بود که بهش میخورد همون مردی باشه که جرد رو سوار کرده بود و دنبال اسلحه‌هاش داشت میگشت. جرد خیلی ترسید، تو دلش گفت که وای خدا، بالاخره جسدو پیدا کردن، الان پلیس خبر میکنن. کلا دیگه بیخیال پاک کردن اثر انگشتش شد. 2 تا پا داشت، 2 تا دیگه قرض کرد و از اونجا فرار کرد، رفت توی جاده اصلی. رفت کنار بزرگراه اصلی وایساد، شستشو گرفت بالا، میخواست هیچ هایک کنه، میخواست که یه نفر بهش سواری رایگان بده. اون جاده از این جاده‌هایی بود که معمولا کامیون رد میشد. کامیونا هم خب کار داشتن، بیکار که نبودن. اولا خیلی هاشون که اصلا جرد رو نمیدیدن، خیلی هاشون هم بار داشتن بعد میرسوندن مقصد. خلاصه هیچ کس واسش نگه نمی‌داشت. ولی جرد بیخیال نشد، همینطور شستش رو نگه داشته بود و منتظر بود تا بالاخره یه نفر بیاد و سوارش کنه. که یه ماشینی از دور جرد رو که دید، سرعتش رو کم کرد، همینطور کم کرد تا رسید نزدیک جرد. جرد خیلی خوشحال شد از اینکه یه نفر واسش نگه داشته. در ماشین رو باز کرد، اومد بره سوارشه که متوجه شد که ماشین در واقع ماشین پلیسه، از این ماشینای مخفی پلیس، توش پر مانیتور و بیسیم و اینجور چیزا بود. کلانتر منطقه، کلانتر پالمر از ماشین پیاده شد، اسلحه‌شو گرفت سمت جرد و بهش گفتش که بخواب روی زمین. جرد خوابید روی زمین و رو کرد سمت کلانتر و گفتش که من همونیم که شما دارید دنبالش میگردید. کلانتر جیبای جرد رو گشت. توی یکی از جیباش همون اسپری روان کننده فلزات که مایکل بهش داده بود و گذاشته بود و توی اون یکی هم یه دونه کیسه بنفش بود که توش چند تا گلوله بود. ظاهرا این همون کیسه‌ای بوده که خشاب یدکی رو توش قایم کرده بوده. مشخص نشد که کی جسدو پیدا کرده، ولی همونطور که گفتم جرد احساس کرد که صدای سرفه‌های اون پیرمرد شبیه همون مردیه که سوارش کرده و خب کسی هم جز اون از اونجا رد نشد که بخواد مشکوک بشه. خیلی هم میگن احتمالاً کار همون مرده. وقتی که جرد رو رسونده انقدر رفتار جرد مشکوک بوده که دوباره برگشته اونجا، دور و بر نگاه کرده، جسد رو دیده و با پلیس تماس گرفته. اونجایی که بهتون گفتم جرد آدم خیلی صادق بود و یادتونه، یه تیکه‌ای از بازجویی جرد رو میخوام واسهتون بذارم که واقعا من تا حالا همچین مجرمی رو ندیده بودم، انقدر صادق، انقدر رو راست، یعنی اصلاً و ابداً هیچ نکته‌ای رو هم جا ننداخت، همه چی رو کراس واسه پلیس تعریف کرد. Because I was planning to take him out into the country and kill him.
منتها فقط یه جا توی بازجویی دروغ میگه. نمیگه که مایکل ناپدری شین داوطلبانه اون اسلحه رو بهش داده بعدم برده رسوندتش. میگه من رفتم در خونهشون، کسی خونه نبود، میخواستم برم ازشون کمکی بگیرم. موقعی که میخواستم از در خونهشون برم دیدم که یه دونه از این اسپریا روی ایوون خونهشونه. منم برداشتم و میخواستم برم اصلا انگشتمو پاک کنم. ولی خب بعدش مشخص شد که دروغ گفته و وقتی که بهش گفتن چرا این تیکه رو دروغ گفتی، گفتش که نمیخواستم واسه ناپدری شین دردسر درست بکنم، فقط میخواسته از اون حفاظت بکنه. توی تمام مدتم طبق همون چیزی که قبلا گفتم با آدما خیلی مؤدب صحبت میکرد، با بازجو هم همونطور صحبت میکرد. Yes sir, no sir. بله قربان، نه قربان. Anything to say for yourself today? No, ma'am. Any reason why you might have done this to this young man? No, ma'am. No reason. No, ma'am. You have nothing to say for yourself. No, ma'am. Did you confess to police? Yes, ma'am. Are you proud of what you've done? No, ma'am. Do you have remorse for what you've done? No, ma'am. جرد گفتش که من اسلحه رو گذاشتم توی کنسول ماشین، ولی موقعی که پلیس رفت ماشین رو گشت دیدن که اسلحه توی کنسول نیست و در کمال تعجب دیدن که یه دونه یادداشت توی پنل کنار در گذاشتن. روی یادداشت نوشته بود که بیا به خونه ته جاده. خیلی عجیب بود، معلوم نبود که کی اسلحه رو برداشته، معلوم هم نبود که کی و چرا این یادداشت رو اونجا گذاشته. حتی پلیس رفت اون خونه مد نظر ولی هیچ چیز عجیبی پیدا نکرد. که خیلی‌ها میگن حالا یادداشت که مشخص نیست قضیهش چیه، ولی خیلی‌ها میگن اسلحه رو شاید همون مردی که دنبال اسلحه هاش بوده برداشته، شاید احساس کرده این یکی از اسلحه های گم شدهشه. خدا میدونه. رفتن اتاق جرد رو گشتن، اتاق خوابگاهیشو، اتاق توی خونه پدر مادرشو، کامپیوترشو گشتن، ولی هیچ چیز عجیب غریبی که نشون بده این آدم چه رازهایی واسه پنهان کردن داره نتونستن پیدا کنن. خودش خیلی صادقانه همه‌شو توی بازجویی اعتراف کرد. به جرئت میتونم بگم جرد خونسردترین قاتلیه که من حداقل توی زندگیم دیدم. یعنی حتی اگر که صدای اتاق بازجوییش رو ببندی، از واکنش‌هاش، از زبان بدنش میتونی بفهمی که این آدم هیچ گونه احساسی به کاری که کرده نداره. یه جا خودش میگه من پشیمون نیستم. بازجو ازش میپرسه که پشیمونی؟ میگه که نه پشیمون نیستم. بعد سانچز بیچاره یه دوست دختر داشته که دوست دخترش وقتی میفهمه چی شده خیلی ناراحت میشه، خیلی گریه میکنه. وقتی که به جرد میگه که خب چیکار کنم الان، مهم نیست واسم. بعدم میگه که تنها چیزی که ازش ناراحتم و پشیمونم اینه که چرا غفلت کردم، چرا بلد نبودم خوب کارم انجام بدم و گیر افتادم. بازجوی یه جا بهش میگه که به نظرت چه بلایی سرت میاد؟ به نظرت قراره باهات چیکار کنن؟ که جرد بهش میگه که من مستحق اعدامم. به چش در برابر چش اعتقاد خیلی زیادی دارم. به جز روال عادی دادگاه، متخصصای زیادی جرد رو از همه نظر معاینه کردن و در آخر تشخیص دادن که به جز اون چیزایی که من اول بهتون گفتم، جرد اختلال شخصیت ضد اجتماعی داره، شدیداً توهم میزنه. حتی یه جا توی صحبتاش میگه که من پادشاه دنیام، یه جای دیگه هم میگه که من میتونم ارواح رو ببینم. که البته خیلی هم میگن دلیل اینکه این حرفا رو زده اینه که میخواد خودش رو مثل دیوونه ها نشون بده، که میدونیم که اگر کسی ثابت بشه که تو لحظه‌ای که یه جرم مرتکب شده دیوونه است، خب حکمش میتونه خیلی متفاوت باشه. ولی خب مورد دیوونگی زمانی میتونه صدق بکنه درباره یه آدم که کاملا از همه نظر ثابت بشه که سلامت عقلی نداشته، برنامه‌ریزی نکرده و از عواقب کاری که کرده آگاهی نداشته، چیزی که اصلا درباره جرد صدق نمیکنه. جرد هفته‌ها نشسته برنامه ریخته، میدونسته نباید اسلحه بخره، باید یه دونه بدزده وگرنه از خودش یه ردی رو به جا میذاره. برنامه ریخته بعدش فرار کنه بره کانادا، میدونسته که نباید بره مکزیک. چرا اصلا بره کانادا؟ چرا اصلا فرار کنه؟ چون میدونسته که کاری که داره میکنه کار بدیه و اگر بگیرنش مجازات میشه. میدونسته مکزیک نباید بره چون مکزیک نزدیکه، چون پلیس اگر که بخواد بیاد توی مکزیک میتونه راحت پیداش بکنه. قدرت تشخیص خوب و بد رو از همدیگه داشته. وقتی که رفتن نزدیک جسد صدای سرفه شنیده، فرار کرده. چرا؟ چون میدونسته که کار بدی کرده و گیر میفته و میفته زندان. توانایی اینو داشته که برای اون راننده داستان بسازه، دروغ بگه که این ماشین خودمه. توی مسیر هم کلی با راننده درباره چیزای متفاوت دیگه صحبت میکنه. تابستون 2015 دادگاه برگزار شد. خب وکلاش تمام تلاششون این بود که
جرد رو دیوونه نشون بدن و ثابت بکنن که دیوونه بوده تا به جای اینکه بره زندان ببرنش یه مرکز روان درمانی بستریش کنن. که خب با توجه به این چیزایی که من بهتون گفتم، اینکه آگاهی داشته، عقل داشته و میدونسته داره چیکار میکنه، ولی در آخر به دلیل دیوانگی جرد رو بیگناه شناختن و خب زندان نمیرفت. به جاش فرستادنش یه مرکز روان درمانی، اونجا بستریش کردن تا درمان بشه. همه از نتیجه دادگاه ناراضی بودن، چون واقعا هر جوری که بخوای به قضیه نگاه کنی، جرد کاملا آگاه بوده به کاری که کرد و عواقبش رو میدونسته. خیلی ها هستن که اختلالات روحی روانی دارن، اما همشون که قاتل نیستن، همشون که خطرناک نیستن. تنها دلیلی که واسه جرد آوردن و با قاطعیت گفتن که بیگناهه این بود که انگیزه نداشت. چون انگیزه نداشت گفتن دیوونه است، پس لازم نیست بره زندان. با دوندگی خانواده سانچز تو سال 2016 یه لایحه به اسم بیل 1214 تصویب میشه. خانواده سانچز هم امضاش میکنن. به موجب اون لایحه اینجوری نیست که هر کسی که یه اختلال روحی روانی داره بره آدم بکشه بعد بیاد بگه که من آدم کشتم چون که دیوونه بودم، چون افسرده بودم، چون پارانویا داشتم. نه، دیگه اینجوری نیست. دیگه هر کسی که آدم بکشه، حتی اگر واقعا هم تمام اختلالات روحی روانی رو داشته باشه، اما وقتی که ثابت بشه که آگاهی داشته به این کاری که داره انجام میده، باهاش مثل یه مجرم عادی برخورد میشه. جرد 29 سالشه و هنوزم توی اون مرکزه. چند بار درخواست آزادی مشروط داده، یعنی اینکه میگه خب به صورت مشروط منو آزاد کنید، من دیگه کاری به کار کسی ندارم، ولی به هیچ وجه تا ابد فکر میکنم قرار نیست همچین اتفاقی بیفته، چون که جرد از اون دسته بیماراییه که تا زمانی که قرص میخوره خیلی خوبه، خیلی محترمه، خیلی مؤدبه، ولی کافیه که یه روز قرص نخوره، اون موقع از تمام بیمارای اون مرکز خطرناکتر و وحشی‌تر میشه. جرد واسه یکی از روانشناساش توضیح داده بود که من کلاً حال نمی‌کردم برم سر کلاس موقعی که توی اون مدرسه آخری بوده. کلاً حال نمی‌کردم برم سر کلاس به خاطر اینکه اتاق خوابگاهم از کلاسام دور بود. حال نداشتم برم، گشادی می‌شد تا اونجا برم. به خاطر همینم موقعی که جرد به صورت پی در پی درخواست آزادی مشروط میداد، با قاطعیت درخواستشو رد می‌کردن. چرا؟ چون میگفتن که خب این آدم اگه آزاد بشه دارو باید بخوره دیگه. اگر یه زمانی داروهاش تمام شه اونقدر گشاده که نمیره دارو بخره. برای همینم باعث میشه که دوباره یه نفر دیگه یا شاید هم یه تعداد دیگه‌ای کشته بشن. این هم از پرونده امروز. امیدوارم که روح جنرال سانچز تا ابد توی آرامش باشه. واقعا وقتی که میشنوم یه آدمی که انقدر پاک و خوب بوده همچین بلایی سرش میاد، بیشتر از قربانی‌های دیگه عصبی میشم. یعنی یه لحظه تصورشو بکنید که اون بچه عزیز یه خانواده بود، چقدر همه دوستش داشتن، چقدر، یعنی چیزایی که من به شما گفتم از خودم در نیاورده بودم. حرفایی بود که توی مصاحبه ها درباره‌اش زده شده، گفته شده که واقعا یکی از بهترین انسان‌هایی بوده که تو میتونی دور و برت داشته باشی. و چقدر الکی سر کنجکاوی یه آدم برای اینکه بفهمه طعم قاتل شدن و طعم کشتن یه آدم چجوریه، این بچه جون خودش رو از دست داد. و به نظر من درستی که جرد مقصره، اما من مقصر اصلی رو پدر و مادر جرد میدونم. اگه از همون اول وقتی که دیدن بچه‌شون مشکل داره میبردن درمانش میکردن، حداقل یه قرصی، یه درمانی، یه دکتری، چیزی، شاید اصلا میفهمیدن اوضاع انقدر خطریه که بستریش میکردن، یه جایی بستریش میکردن. چون الان ته ماجرا همین اتفاق افتاد. پس نشون میده که جرد از اون بچه‌هایی بوده که باید بستری میشده. شاید اگه بستریش میکردن هیچ وقت این اتفاق سر یه بچه بیگناه نمیومد. خیلی مواظب خودتون باشید. ممنون که این ویدیو رو تا آخر دیدید. خواهش میکنم اگه دور و برتون افرادی رو دارید که اختلالات روحی روانی دارن، سعی کنید که بهشون کمک بکنید. سعی کنید که حتی اگه خانواده هاشون گارد میگیرن نسبت به تراپی رفتن، نسبت به دکتر رفتن، سعی کنید که راهنماییشون بکنید، یا همین که حداقل این ویدیوها رو واسهشون به اشتراک بذارید. تا ویدیوی بعدی، فعلا شبتون بخیر و خدا نگهدار.